من فکر می‌کنم برای کشورهایی که تحت تحریم هستن مثل ایران یا کره شمالی بسیار مهم هستش، یک روش بسیار مهم داد و ستد هستش، یک لحظه بسیار تعیین کننده و جالبی برای ارز دیجیتال هستش که این فناوری رو در آغوش گرفتن و ازش استقبال کردن. این قابل پیش بینی بود، اما پیام‌های متفاوتی از ایران داره شنیده میشه در ارتباط با ضوابطش در مربوط به بحث ارز دیجیتال، اما این الان نشون میده که یک تایید بسیار قاطعی رو از این فناوری داره به عمل میاره. به هر حال خریداران، یعنی چقدر حساب و کتاب در این بازار ارز دیجیتال وجود داره؟ چون ممکنه خیلی ها نگران این بودند که کشورهایی که تحت تحریم هستن از ارز دیجیتال استفاده بکنن برای فرار از تحریم ها. آیا قابل پیگیریه؟ همونطور که من گفتم به نظر من یک لحظه تعیین کننده برای ارز دیجیتال هست. اونهایی که در این حوزه فعال بودند طی سالهای گذشته همیشه ارز دیجیتال رو کاربردش رو در این دیدن که تونسته بین حکومت‌ها، دولت‌ها و نظام مالی و پول یک جدایی رو ایجاد بکنه و به هر حال اینجا کشاکش‌هایی هم در این دوگانگی وجود خواهد داشت. این اقدام خاصی رو که ایران انجام داده به هر حال یک اقدام متقابل از آمریکا رو به همراه داشت که اومد تورنادو کش رو منع کردش که یه سرویس ترکیبی برای ارز دیجیتال هستش که توسط کشورهای مثل کره شمالی، احتمالاً ایران مورد استفاده قرار میگیره برای اینکه مثلا تحریم ها رو دور بزنن. چقدر فکر می‌کنید وقتی اشاره کردید به تورنادو کش، اینجا اشاره نشده که از چه ارزی استفاده کردن در این معامله، ولی اصولا اونطور که از گفته‌های شما میفهمم از هر ارزی هم نمیتونن استفاده بکنن برای اینکه ارزهای دیگه نظارت روش وجود داره. بله، این کاملا درست هستش و خیلی از تمامیت‌های مرکزگرا یا سیستم‌های تبادل ارز و بانک‌ها مثلا از شیوه‌های دیگه استفاده می‌کنند، از ابزارهایی که بتونن نظارت بیشتری رو داشته باشن روی ارز دیجیتال و داد و ستدهایی که در این حوزه انجام میشه و اونها هم سامانه‌ها و سیستم‌هایی دارن که شبیه بانک‌ها عمل می‌کنن به این جهت که بتونن نظارت بکنند. این ابزارهایی هستش که اونا استفاده میکنن. برای همین مثلا خبر تورنادو کش و این خبری سفارشی که ایران داده برای این شرکت ها خیلی جالب هستش، برای اینکه خواهید دید که چقدر تقاضا برای خدمات این گونه شرکت ها بیشتر خواهد شد از این به بعد. و فکر میکنید چقدر آینده داشته باشه؟ یعنی تا چه زمانی کشورهایی مثل ایران بتونند همچنان به این مسیر ادامه بدن؟ چقدر خریداران و اون کسانی که این ارز رو دریافت میکنن ممکنه پای چنین معامله هایی بمانند؟ بله، طی ماه‌های آینده ماه‌های بسیار پرفراز و نشیب و آسیب پذیری خواهد بود. این دو تا اتفاقی که به گفتم، به هر حال این منع تورنادو کش و این سفارشی که ایران داده، اینها یه جورایی مثل قررش شیرهایی هستش که در این بازارها صداشون به گوش میرسه. اگه آمریکا مثلا خیلی بخواد در بحث این وضع ضوابط سختگیری به خرج بده و بخواد فشار به صنعت بیاره، خب یک پس‌کنش بسیار قوی در آمریکا رو شاهد خواهد بود، چون آتش زیادی برای ارزهای دیجیتال در آمریکا وجود داره. در مورد ایران نمیدونم، ولی میدونم که اونها 5% از این بازار بیت کوین رو در
اختیار دارن. برای همین هر دو تا کشورها احتمال داره مسائل زیادی رو از دست بدن اگر رویکردشون یک رویکرد اشتباهی باشه. شبیه یه بازی پوکر هستش بین دو طرف الان اگه بخوام تشبیه کنم. قرش شیرها بازی پوکر، ولی باید به شما هم بگم که در ایران هم خیلی افراد زیادی درگیر این ارزهای دیجیتال شدن و برای اونها هم نمیدونم باید بگیم این خبر خوبیه یا اینکه خبر خوبی هم میتونه نباشه. به عنوان کسی که خودش ارز دیجیتال داره و کسای دیگه، بعد بهتون بگم دوران واقعا ترسناکی هستش، برای اینکه این حرکات که انجام میشه بالاخره تحریک‌ها میسستن و قطعا منجر میشن به یک سری قدرت نمایی ها از طرف اون حریف، از سمت اون حریف مقابل. برای همین خیلی سخت هستش که بخوایم آینده رو باش پیش بینی بکنیم، درست برآورد خوب داشته باشیم. این گونه به اصطلاح بازی‌های جنگی رو، این جنگ برای جدا کردن پول از حکومت یه جنگ ادامه دار و جالبی خواهد بود در آینده. ممنونم از شما بروس میلگان، مشاور کریپتوکرنسی و تکنولوژی بلاکچین در شرکت بلاک استراتاپ.